سلام تماشابینان گرامی، خلاصه خبرهای مهم 4 اپریل تاجیکستان و منطقه را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز در این برنامه. دعوت اف سازمان حامی حقوق به آزادی منوچهر خالق‌نظرov. روسیه دادن نفقه به عربیان از کشورهای اسنگی را بس میکند. مهاجر تاجیک را از روسیه برای 100 سال دپورتاسیون کردند. تجاوز دختران نابالغ یتیم از سوی 2 منصبدار در خوارزم. 2 صدمه مرگاور در واضح و خالیورد. و اکنون تفصیلات خبرها. 7 سازمان بین المللی حامی حقوق انسان، مشارکت بین المللی برای حقوق انسان، سازمان جهانی ضد شکنجه، دیدبان حقوق بشر، بنیاد هلسینکی برای حقوق انسان، کمیته هلسینکی نروژ، حامیان خط پیش جبهه و فدراسیون بین المللی حقوق انسان در یک اظهارات مشترک که روز 3 اپریل سال 2023 نشر شد، از حکومت تاجیکستان آزادی بلافاصله و بدون قید و شرط رهبر انجمن حقوق شناسان پامیر منوچهر خالق‌نظرov طلب کردند. بریج دیوفور رهبر فدراسیون بین المللی حقوق انسان گفت منوچهر یک ادوکات برجسته حامی حقوق انسان بود که به ضد بی‌عدالتی مبارزه می‌برد و از آنهایی که حقوق انسانیشان پایمال شده است دفاع می‌کرد. حکم زندان او یک حکم شرم‌آور است و هر روزی که او در پس پنجره به سر میبرد به وضع حقوق انسان در تاجیکستان تاثیر بازم منفی میرساند. منوچهر خالق‌نظرov همراه با چند عضو دیگر کمیسیون 44 روز 28 مای سال 2022 در پی سرکوب اعتراضهای ولایت مختار کوهستان بدخشان دستگیر گردید. دادگاه عالی تاجیکستان روز 9 دکبر سال 2022 او را بر اساس ماده 187 قسم 2 و 307 علاوه 3 در عضویت در سازمان جنایتی و اشتراک در فعالیت سازمانی افراطی ممنوع گناهکار شناخته به 16 سال زندان محکوم کرد. مقامات تاجیکستان کمیسیون 44 که برای میانروی بین تظاهرگران خارق و مقامات تشکیل شده بود سازمان جنایتی میشمارند. اما جرالد استیبروک دبیر کل سازمان جهانی ضد شکنجه بازداشت منوچهر خالق‌نظرov را عمل خودسرانه نامید. او میگوید منوچهر و همصفان او از انجمن حقوق شناسان پامیر در طول سالهای زیاد به قربانیان نقض حقوق انسان کمک رسانده، با راه‌های آسایشته مسائل حقوق انسان، حکم قانون و دسترسی به عدالت را در ولایت مختار کوهستان بدخشان پیش می‌بردند. بازداشت او یک میل خودسرانه بود و او باید بلافاصله و بدون قید و شرط آزاد کرده شود. منوچهر خالق‌نظرov رهبر انجمن حقوق شناسان پامیر، سازمانی بود که به حمایت از حقوق انسان مشغول بود و عضو ائتلاف ضد شکنجه و بی‌جزایی، شورای جمعیتی اصلاحات ملی و ائتلاف حقوق منزل بود. 25-28 نوامبر سال 2021 در شهر خارق مرکز مأموری ولایت مختار کوهستان بدخشان در شرق تاجیکستان در پی قتل خودسرانه گلبدین زیابکوف اعتراضهای گسترده برگزار شدند. تظاهرگران برای میانروی با مقامات و نظارت جریان اجرای طلب‌هایشان از حساب نمایندگان جامعه شهروندی 44 نفر از جمله خالق‌نظرov را به کمیسیون 44 انتخاب کردند. ولی تلاش‌های کمیسیون 44 برای حل بحران با راه آسایشته نتیجه نداد. مقامات وعده‌های به تظاهرگران داده خود را اجرا نکردند و ماه مای سال 2022 موج نو اعتراض‌ها را در بدخشان با استفاده از نیروهای ویژه و سلاح سرکوب کردند. منوچهر خالق‌نظرov و 12 عضو کمیسیون 44 28 مای سال 2022 به حبس گرفته شدند. مرافعه آنها پشت درهای بسته در بازداشتگاه امنیت ملی در دوشنبه دایر شد. 21 اکتبر سال 2022 گزارشگر ویژه سازمان ملل در امور حامیان حقوق از بازداشت غیر قانونی خالق‌نظرov اظهار نگرانی کرده بود، ولی با این وجود دادگاه عالی تاجیکستان او را به 16 سال زندان محکوم کرد. پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین قانون درباره بیکار کردن سازشنامه تامین نفقه به کارمندان حربی و اهل عائله‌های آنها و سقراط‌های دولتی حربیان از کشورهای اسنگی را امضا کرد. سازشنامه درباره تامین نفقه مرزبانان از کشورهای اسنگی و اهل عائله آنها نیز بیکار کرده شده است. در این باره روز 3 اپریل سال 2023 با تکیه به سامانه رسمی معلومات حقوقی روسیه خبرگزاری روسیه اینترفاکس خبر داد. در شرح این قانون گفته می شود که بر اساس این سازشنامه‌های 15 مای سال 1992 از طرف روسیه، آذربایجان، ارمنستان، بلاروس، قزاقستان، قرقیزستان
مولدو و تاجیکستان، ازبکستان و اوکراین امضا شده. روسیه تا کنون به افسرانی که در این کشورها به نفقه میبرآمدند و میخواستند که از روسیه نفقه بگیرند پول نفقه میداد. از این امتیاز حربیان زیادی از تاجیکستان نیز استفاده میبردند و هزاران افسر تاجیک بعد به نفقه رفتن به روسیه رفته برای خود نفقه روسی درست میکردند، چون که حجم نفقه در روسیه نظر به تاجیکستان خیلی زیادتر است. در شرح قانون گفته شده است که نفقه اون حربیان از کشورهای سنگه که تا لغو سازشنامه نفقه خود را درست کردند بازبینی نمی شود و روسیه همچنان نفقه آنها را پرداخت خواهد کرد. در شرح قانون گفته می شود که روسیه در حال حاضر عملا تامین نفقه حربیان کشورهای خارجی را به دوش خود گرفته است. بنا به این شرح از بس که سازشنامه های 15 مای سال 1992 در نوبت اول به حمایت حقوق حربیان SSSR به نفقه دخل داشت، طی بیش از 30 سال گذشته در کشورهای سنگه نظام‌های ملی تامین نفقه الکی تهیه شده و شکل گرفته است و دیگر نیاز به حفظ آن قراردادهای 30 سال پیش باقی نمانده است. قراردادهای 15 مای سال 1992 وظیفه خود را در دوره گذشته الکی اجرا کردند. تاکید شده است در شرح مقامات روسیه شهروند تاجیکستان علیجان رحمان را اخراج کرده برای 100 سال آینده از حق ورود به روسیه محروم کردند. بر اساس هشداری که علیجان رحمانوف قبل از اخراجش از قلمرو روسیه در خط مرز فرودگاه شهر مینرال نیوادی در منطقه قفقاز شمالی امضا کرده است و آن را حامی شناخته حقوق مهاجران تاجیک کریمجان یاروف نشر کرد. این مهاجر تاجیک از صحنه اخراجش یعنی 3 اپریل سال 2023 تا 3 اپریل سال 2123 حق ندارد مرز روسیه را عبور کند. کریمجان یاروف می نویسد که این مهاجر تاجیک را تنها برای آنچنان جزا دادند که سند ثبت نام خودش به بخت بد او در بعض وزارت کارهای داخله بوده است. کریمجان یاروف می گوید این بار اول است که یک مهاجر تاجیک را برای 100 سال از روسیه دیپورتاسیون می کنند و اون هم برای یک قانون شکنی ماموری که از نگاه قانونگذاری جنایتی قانون شکنی چندان جدی به شمار نمی رود. این حامی حقوق مهاجران گفت در گذشته موردهای برای 30، 40 و حتی برای 99 سال اخراج شدن مهاجران تاجیک از روسیه را شاهد شده بود، ولی برای 100 سال راندن یک مهاجر را بار اول می شنود. علیجان رحمانوف در فرودگاه مینرال نیوادی همچنین فهموندند که اگر تا 3 اپریل سال 2123 به روسیه برگشتنی شود بر اساس قسم 2 ماده 322 کودکس جنایتی روسیه برای این عملش به جوابگری جنایتی کشیده می شود. قسم 2 ماده 322 برای عبور مرز دولتی روسیه از طرف شخصی که از حق عبور مرز این کشور محروم کرده شده است همچون جزا جریمه به اندازه 300,000 روبل یا تا 4 سال کارهای اصلاحی و یا 4 سال زندان را پیش بینی می کند. سالهای پیش اخراج مهاجران حتی برای قانون شکنای خرد و ریزه چون ویران کردن قاعده های حرکت در راه یا نسپردن پول برق و تلفن خیلی زیاد شده. شماره تن و شهروندان تاجیکی که از حق سفر به روسیه محروم شده بودند از 300,000 نفر گذشته بود. سالهای آخر این تمایل رو به کاهش آورد، ولی باز هم هر سال 10,000 مهاجر را از روسیه بیرون میکنند. برای کشورهای چون تاجیکستان که منبع اساسی تامین روزگار اکثر خانواده‌هایشان پول از روسیه فرستاده عزیزان مهاجران آنهاست، از حق سفر به روسیه محروم شدن هر مهاجر به معنای از یک منبع اساسی درآمدش محروم شدن دست کم یک خانواده است. سال گذشته از روسیه به تاجیکستان اساساً با شرافت مهاجران 2.5 میلیارد دلار پول فرستاده بودند. تماشابینان عزیز، یادآور می‌شویم خلاصه مهمترین اخبار تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد تماشا دارید. برنامه را ادامه می‌دهیم. روزنامه‌های ازبکستان چند روز اخیر از یک حادثه دهشتناک و در عین زمان مرموزی که در ولایت خوارزم رخ داده است می‌نویسند. بنا به گزارش‌های نشر شده مدیر یک یتیمخانه عائلوی دختران نابالغ به کسی که مؤسسه‌های تحت اداره‌اش را در عوض گرفتن مبلغ و هر گونه اشیا و مواد خوراکه مجبور می‌کرده است تا با منصبداران محلی و مردان پدافیل علاقه جنسی کنند. سامانه گزیت اوز در یک مطلب مفصل این قضیه را پیگیری نموده می‌نویسد یلدوز خدایبرگنووا مدیر یتیمخانه عائلوی در نویه ینگرق ولایت خوارزم
در دوام 10 ماه از ماه مای سال 2021 تا ماه فوریه سال 2022 سه دختر یتیم نوبالغ تحت تربیت خود عزیزه 15 ساله، دیل 16 ساله و رعنای 17 ساله را مجبور نموده است در مدت 10 ماه پیوسته با منصبداران محلی از جمله با سردار ریاست کمیته حالتهای فوق‌العاده نوعیه ینگ عریق انور کوری یعزوف 44 ساله و سردار شعبه وزارت عدلیه ولایت خوارزم اویبک مشریپوف 39 ساله علاقه جنسی کنند. بنا به گزارش‌های نشر شده یلدوز خدایبرگینووا در اول ماه مای سال 2021 عزیزه 15 ساله را مجبور میکند تا با یکی از آشناهایش علاقه جنسی کند، ولی عزیزه برای همخوابگی با آن مرد سالخورده که از دوستان مدیر یتیمخانه بود راضی نمیشود. برای شکستن رویه این نوبالغ مدیر یتیمخانه برادر خورده عزیزه را در پیش چشم همه کودکان باسی میکوبد و تا زمانی به پیشنهادش راضی نشدن عزیزه شلاق زدن را بس نمیکند. همین طور مدیر رویه عزیزه را شکسته در آینده بارها او را با همخوابه شدن با مردهای گوناگون وادار میکند. در ماه اپریل سال 2021 باشد سردار شعبه وزارت عدلیه در ولایت خوارزم اویبک مشریپوف که عضو کمیسیون بین اداروی ولایت خوارزم اوید به مبارزه به ضد خرید و فروش آدمان نیز بود، به مدیر یتیمخانه یک پرینتر داده بر عوض آن از وی خواسته است تا یگان دختری را از زیر دستانش برای قانع کردن نفس شهوانیش در اختیار این منصبدار بگذارد. مدیر یتیمخانه این دفعه بر رعنای 17 ساله فرمان میدهد تا با مشریپوف علاقه جنسی کند. رعنا نیز از فرمان مدیر سرپیچی میکند. در جواب مدیر یتیمخانه بر رعنا خوراک نمیدهد و از دیگران او را جداگانه نگاه می‌دارد. حتی اجازه به بیرون برآمدن را نیز نمیدهد. در آخر مدیر یتیم نوبالغ را متهم میکند که مشریپوف برای او به مبلغ 250,000 سوم ازبکی برابر به 235 سومانی پاپوشه ورزشی خریده است و او باید با این مرد همخوابه شود. پس از فشارهای روحی و جسمانی طولانی مدیر رعنا را به خانه‌ای که برای کارمندان وزارت عدلیه همچون خانه خدمتی از طرف دولت جدا کرده شده است حاضر نموده شرایط فراهم می‌آورد تا منصبدار دولتی با رعنا علاقه جنسی کند. در آخر مشریپوف با رعنا علاقه جنسی نموده نفس شهوانی خود را قانع می‌گرداند، ولی با گذشت 1 ماه این کارمند وزارت عدلیه دیگر باره از مدیر یتیمخانه طلب می‌کند تا برای او دختری را به همان خانه خدمتی کارمندان وزارت عدلیه بفرستد. این دفعه مدیر عزیزه 15 ساله را می‌فرستد و دفعه دیگر دیل 16 ساله را. همین طور این حادثه در دوام 10 ماه بارها تکرار می شوند. این خانه خدمتی کارمندان وزارت عدلیه به یک مکان عیش و نوش مشریپوف تبدیل می یابد و بارها در آنجا دختران یتیم و نوبالغ را دست‌دروزی می کند. همچنین این منصبدار در آخر ماه یونیو سال 2021 به مدیر یتیمخانه 200,000 سوم ازبکی برابر 185 سومانی داده با رعنای 17 ساله همخوابه شده است. بعدا نیز باز به یتیمخانه آب گازناک و کمی خوراک آورده در داخل بنای یتیمخانه عزیزه 15 ساله را تجاوز می کند. سامانه خیروی نملچی اوز در نتیجه پیگیری این حادثه نوشته است از بس که نوبالغان در شرایط وابسته از مدیر یتیمخانه قرار داشتند نتوانستند به یگان مقامات دخلدار شکایت کنند. از همه جای ناامید کننده این حادثه آن است که با وجود خبردار شدن مقامات دخلدار از این قضیه و کشادن پرونده جنایی در ماه سپتامبر سال 2022 دادرس دادگاه نوعیه خیوه دلمراد عطامرادوف مدیر یتیمخانه را به 5 سال و 6 ماه زندان محکوم کرده، ولی آن دو منصبدار دولتی را فقط به 1 سال و 6 ماه به حبس خانگی محکوم کرده است. از روی حکم سود این دو منصبدار از ساعت 10 شب تا 6 صبح نباید مکان زیست خود را ترک کنند. بلاگر ازبک اسلام کپرزو نوشته است که به این هم آنها شب در خانه خود خواب میکنند، کجا باید هم بروند. در این بی‌وقتی شب حیات دختران 15، 16 و 17 ساله را سوختند. به جای آنکه در زندان باشند آنها در خانه های خود خوابند. بنا به اطلاع مسئول تلگرام کانال کانتکس اوز ایرینا ماتوینکا مدیر یتیمخانه این دختران یتیم نوبالغ را با مردهای زیاد مجبور به همخوابگی کرده است. از جمله 3 مرد با نام‌های فیض‌اللهیف، کینجایف و عبدوکریموف نیز بارها با دختران یتیم علاقه جنسی کردند، ولی آنها در رفت مرافعه دادگاهی
باعث شاهد اشتراک نموده به جوابگری جنایی کشیده نشدند. بنا به گفته این مردها دختران یتیم و نابالغ با خواست خود با آنها علاقه جنسی کردند و آنها را کسی مجبور به این کار نکرده است. در ماه دکبر سال 2022 دادگاه اپلیاسیونی ازبکستان نیز این پرونده را بررسی کرده قرار دادگاه زینه پایانی را به تغییر گذاشته است. نشریه 924 روز نیز نوشته است که در خوارزم شبکه پدافیل ها سهولت میکنند که اکثریت آنها منصبداران بلندپایه دولتی هستند و پیوسته از صغیرخانه ها و دختران نابالغ بیکس و تنها را برای قانع کردن طلبات شهوانی خود استفاده میکنند. پس از رسانه‌ای شدن این قضیه دختر کلونی پرزیدنت ازبکستان شفقت میرزیویف سیدان میرزیویو به آن توجه کرده وعده داده است که حق را به اقدار میرساند. بنا به گزارش‌ها تنها در سال 2022 در ازبکستان 469 مورد تجاوز به ناموس دختران نابالغ تا 16 ساله به قید گرفته شده است. از این لحاظ حکومت این کشور میخواهد جزا به این گونه جنایت را سنگین تر کند. یکی از خوانندگان پایگاه خبری بامداد از یک دیه سیلزده نوحه 5 ویدیو فرستاده خبر داد که سیل شب 4 اپریل سال 2023 خانه و مغازه ها و زمین های کشت را در دیه های سیلگه و پختکار نوحه 5 زیر آب کرد. در این ویدیو عاقبت های سیل در دیه پختکار ثبت شده است. قبلا کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که شب 4 اپریل سال 2023 ساعت 9:30 در نتیجه بارشات شدید در دهه سیلگه و شب 4 اپریل سال 2023 ساعت 9:30 در نتیجه بارشات شدید در دهه سیلگه و پختکار جماعت دیهات به نام کبود سیفالدین نوحه 5 ولایت ختلان سیل آمده تا خانه و اولیه‌های ساکنان و زمین‌های کشت را زیر آب کرد. خوشبختانه کسی بر اثر آمدن سیل آسیب ندیده است. نوحه 5 در جنوب تاجیکستان در مرز با افغانستان جایگیر شده است. گفته می شود کمیسیون ولایت‌های فوق‌العاده به خاطر بی‌خطری 15 عائله را که خانواده‌شان در سیل رها بود به جای امن کوچانیده است. یک گروه کاری تحت رهبری معاون رئیس کمیته ولایت‌های فوق‌العاده ژنرال مایور عیسی‌زاده برای رفع عاقبت‌های آفت طبیعی به نوحه 5 رفته است. در نوحه 5 همچنین کمیسیون ولایتی ولایت‌های فوق‌العاده تحت رهبری رئیس ولایت ختلان دولتعلی سعید کار کرده ایستاده است. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده گفت برای کمک به ضرر دیدگان و رفع هرچه زودتر عاقبت‌های سیل به محله‌های آفت کمک و وسایل لازم انتقال داده شده کارهای برقرارکنی علاقه شروع شدند. حجم ضرر را کمیسیون ولایت‌های فوق‌العاده نوحه 5 معاین می‌کند. کمیسیون ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که روز 2 اپریل سال 2023 تقریباً ساعت 11:30 یک کودک 10 ساله ساکن دهه پتاو جماعت دیهات شگناو نوحه خوالینگ ولایت ختلان در جنوب تاجیکستان همراه یک گروه دوستانش با مقصد جمع‌آوری زنبوروغ به کوههای اطراف دیهه‌شان رهسپار شدند. اما متاسفانه هنگام گذشتن از دریای پتاو پای این کودک لغزیده و او به آب افتاده غرق شد. جسد کودک غره‌مرگ را 50 متر پایین‌تر از جای حادثه پیدا کرده از آب بیرون کشیدند. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده گفت طی روزهای آخر ساکنان را چندین بار هشدار داده بود که در این روزهای خطرناک و پربارش به خصوص در کوهستان چاره‌های بی‌خطری را جداً رعایت کنند و در این روزها از رفتن به کوه‌ها برای جمع‌آوری زنبوروغ و گیاها یا هیزم و یا برای شکار و ماهیگیری و یا سیر و گشت خودداری کنند. رعایت نکردن این توصیه‌ها به چنین عاقبت‌های ناخوش مثل مرگ این کودک در خوالینگ می‌آورد. تذکر داده است کمیته با این هشدارها و توصیه‌های مقامات ضدعقل خلق نظری نکنید. تمام قاعده‌های بی‌خطری را قطعاً رعایت کنید. بی‌خطری حیات شما در دست خود شماست. گفته می شود در هشدار کمیته ولایت‌های فوق‌العاده. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان خبر داد که شام 2 اپریل سال 2023 در بین همگی یک ساعت در نوحه واسع و جلال‌الدین بلخی 2 نفر در صدمه‌های نقلیاتی جان باختند. از جمله شام 2 اپریل سال 2023 تقریباً ساعت 18:00 راننده автомашин طبقه اوپل استرا بهرکوف رحمت الله تقویویچ سال تولدش 1975 ساکن نوحه واسع هنگام حرکت در حدود جماعت دیهات رودکی نوحه مذکور از عهده اداره واسطه نقلیات نبر آمده به داخل کنار آبگذر چپ شده است. در نتیجه راننده بهرکوف به سلامتی جراحات گوناگون جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است.
همچنین شام 2 اپریل سال 2023 تخمینا ساعت 19:00 دقیقه راننده автомاشین تمغه مرسدس بنز سلیمانزاده رستم سال تولدش 1974 ساکن نویه جلالالدین بلخی هنگام حرکت از سمت نویه بلخی به سمت نویه دوستی واقع در جماعت دیوت خیلی ورد نویه بلخی از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده دوچرخران آتاجانوف قربان با سال تولدش 1951 ساکن همین نویه را پخش نموده است. در نتیجه دوچرخران جراحت گوناگون جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. قبلا ژورنالیست عادل ناظر با نشر یک ویدیو در صحیفه‌اش در فیسبوک خبر داد که نیمه دوم روز 1 اپریل سال 2023 در شورای دوشنبه خوجند چنوق در نزدیکی دهه قمرق نویه عینی یک ماشین امرو با راننده و مسافرانش به دریا سرازیر شده است. به گفته شاهدان همه سرنشینان ماشین بی‌درک شدند و نجات دهندگان مشغول گفتگو جسدها و راننده هستند. درباره شخصیت راننده و مسافران این ماشین و چند نفر بودن قربانیان این صدمه هنوز معلوماتی در دست نیست. راههای تاجیکستان از لحاظ صدمه و پرخطر به شمار می‌روند. سال 2022 بر اثر 1096 صدمه در راههای جمهوری 416 نفر به هلاکت رسیده، 1190 تن دیگر مجروح شدند. به شعبه وزارت کارهای داخلی دو در نویه سینو با عریضه مرد 19 ساله ساکن نویه مذکور مراجعت نموده است که از 1 اپریل سال 2023 تخمینا ساعت 22:00 دقیقه در کوچه اسپیشک شهر دوشنبه نابالغ 17 ساله ساکن شهر مذکور از حیثیت افباشی با او جنگ و جنجال نموده با کرد بران پایش 2 مرتبه زده است. در نتیجه جبری دیده جراحت جسمانی برداشته است. اینچنین به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در نویه شومنصور عریضه مرد 46 ساله ساکن نویه مذکور وارد گردیده است که 1 اپریل سال 2023 تخمینا ساعت 19:10 دقیقه در کوچه مستانگولف پایتخت مرد 55 ساله ساکن دوشنبه از حیثیت افباشی با او جنگ و جنجال نموده با آلات برنده الماس به تگ منعش زده است. در نتیجه جبر دیده جراحت جسمانی به سلامتیش برداشته است. اوی بین حادثه و تفتیشاتی ادامه دارد. پرونده جنایتی با مورد 248 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان نسبت مرد 29 ساله ساکن شهر خوجند آغاز کرده شده است. نام برده 5 مارس سال 2023 تخمینا ساعت 16:30 دقیقه در بازار پنجشنبه واقع در شهر خوجند با روی آشکارا و زورآوری 3 مرتبه بر روی بدن مرد 44 ساله ساکن نویه عینی زده از جیبش یک عدد تلفن موبیلی تمغه سامسونگ گالاکسی 53 که ارزشش 3500 سومونی می باشد و 730 سومونی را تصرف نموده از جای حادثه غیب زده است. از روی این حادثه تفتیشاتی ادامه دارد. پرونده جنایتی با ماده 247 قسم 3 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان نسبت مرد 46 ساله ساکن شهر خوجند آغاز کرده شد. نام برده ماه ینور سال 2023 با روی فریب و باوری مرد 38 ساله ساکن نویه مشهور در آمده از او یک عدد автомاشین تمغه لکسوس 350 را به مبلغ 140,000 سومونی سودا نموده 62,000 سومونیش را داده باقی مانده 78,000 سومونی را تا حال برنگردانیده است. اوی به این حادثه تفتیشاتی ادامه دارد. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش‌های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نمایید: www.bomdad.com. خوش باشید.